بسم الله الرحمن الرحیم. امروز ما سری پرچیز آردر کار میکنم. در این لکچر که تو چطور پرچیز آردر در کویک بوک دسکتاپ کرییت یا جور میکنم. پرچیز آردر ما در اکاونتینگ خواندیم که این یک داکومنت، یک اسناد تجارتی هستند که از بایر با سیلر آفر میشه. در یکی هستند کوانتیتی، تایپس، پرایس هستند، قیمتا، قسم جنس هستند، ای نوشته هستند یا ای اسناد قانونی هستند که از بایر به سیلر چی میشه؟ روان میشه. در کویک بوک شما از چند جای پرچیز آردر آورده میتونین. یک خود شما دیده میتونین در هوم پیج پرچیز آردر سرش کلیک که میکنین اما صفحه پرچیز آردر باز میشه. دیگه که هستن از لیست، در لیست با ایتم لیست هستن. در ایتم سری ایتم کلیک کو اینجا دیده میتونین کرییت پرچیز آردر سرش کلیک میکنم اما پرچیز آردر چی میشه؟ باز میشه. دیگه که هستن از وندر سر وندر که کلیک میکنم اینجا پایین دیده میتونین کرییت پرچیز آردر سرزی کلیک میکنم صفحه پرچیز آردر باز میشه. در اینجا که هستن وندر یا سپلایر، نام وندر یا سپلایر شما از اینجا انتخاب کرده میتونین. اینجا دراپ شیپ تو، ای پرچیز آردر به کدام کس برسه. اینجا شما از اینجا وندر شاید ای فرقم پیدا داشته باشه در مینش، خود شما باید هر دوی که یک سان باشه، یعنی سیم باشه. اینجا شما دیده میتونین پیش که ما اما ادرس وندر ریکارد کرده بودم از کمپانی، ای آمده و ای شیپ تو مثال به کدام جای میره ای هم آمد. اینجا پرچیز آردر نمبر است، اینجا شما ادیت کرده میتونین مثال 3. در اینجا که هستن ایتم سر ای کلیک میکنم. از اینجا ما ایتم اینوینتری ایتم هستن انتخاب کرده میتونم. فور ایگزامپل سر ازی کلیک میکنم کدام دیتا که مربوط ای ایتم ما در ایتم لیست در اینوینتری کار کرده بود او میه. در اینجا شما در دیسکریپشن دیگه چیزم اضافه کرده میتونین. فور ایگزامپل ما نوشته میکنم که for example 265 GB and 500 GB. دیگه شما نوشته کرده میتونین که فور ایگزامپل در اینجا کلر، سایز، دیزاینشه. اینجا که هستن کوانتیتی، شما کوانتیتی نوشته کرده میتونین. اینجا که هستن ریت هستن که کدام ریت شما به این اینوینتری در ایتم لیست نوشته کرده بودی. کاست، اما کاستش است. اینجا شما دیده میتونین از اینجا کستمر انتخاب کرده میتونین که با کدام سپیسیفیک کستمر می پرچیز میکنین، از اینجا سلیکت کرده میتونین. در اینجا اماونت هستن، ای اماونت که توتالی از 5 کوانتیتی عدد چی شد اتوماتیکلی ریکارد شد. از اینجا توتال نوشته کرده دیده میتونین. اینجا وندر مسیج، فور ایگزامپل با وندر شما یک مسیج میمانه که please send these items quickly, for example urgently, quickly. ای به این معنی است که مثال شما ایرا زودتر بر ما روان کو. در اینجا مسیج نوشته کرده میتونید. در میموم شما فور ایگزامپل نوشته کرده میتونید که 3 black and 2 red colors. اینجا که ما سر سیف اینکلوز کلیک میکنم ای واپس چی میشه؟ سیف میشه، ای صفحه بند میشه. اگر سیف نیو که سر ازی کلیک کردم ای سیف میشه، واپس ای صفحه میان. فور ایگزامپل ایرا سیف نیو کردم، اینجا میگه سپلینگ فون که هستن درست هستن کلوز، ای چی شد؟ ریکارد شد. باز میایم فور ایگزامپل یک دیگر ریکارد میکنیم عبداللطیف. اینجا کوانتیتی دو نوشته کردم در وندر مسیج. اینجا هم چیز مسیج نمیمانم در میمو. میخواهیم ای کتی خودم سیف از پی دی اف کنم. اینجا سر سیف کلیک میکنیم، اینجا سیف از پی دی اف. اینجا سر کلوز ای بار مسیج چی
در اینجا شما نوشته کردن میتونین پیو پرچیز آردر سری ای میگه آلریدی یک دانه ما پیش سیف کردیم. ای چی شده؟ سیف شده. از اینجا باز دیده میتونین پرچیز آردری فور ایگزامپل ای مکمل پرچیز آردر فرمتش هستن که ما سیف کردم در لپتاپ خودم. بعد از شما میتونین که ای را پرینت کنین. سری پرینت کلیک کو و اینجا پریویو که هستن سری اوکی کلیک کو. اینجا برات شما این نشان میتوه. از اینجا پرینت یا کنترل پی که هستن از اینجا زد پرینت کلیک کرده میتونین ای را پرینت میشه. دیگه که هستن ایمیل کردن میتونین پرچیز آردر سری ایمیل اینجا کلیک میکنیم پرچیز آردر. اینجا ایمیل امو وندر یا سپلایر شما نوشته کرده میتونین ای دایرکتلی با چی میره؟ با ای سپلایر در ایمیل برش میره. اگر میخواین ای را واپس دیلیت کنین ما میم سری ریپورت از ریپورت که هستن پرچیز سری پرچیز کلیک میکنیم. اینجا پرچیز اوپن پرچیز آردرز سری کلیک میکنیم. از اینجا فور ایگزامپل میخواین دو تا کدام آیتم یا کوانتیتی که هستن از این پرچیز نمبر دوم ای را دیلیت کنیم. سرش دبل کلیک میکنم. اینجا شما دیده میتونین دیلیت سری دیلیت کلیک میکنم. اینجا میگه شما میخواین ای ترانزکشن دیلیت کنین. سر اوکی کلیک میکنم. ای چی میشه؟ دیلیت میشه. شما اینجا دیده میتونین اینجا آلیسی هستن که ای را ریفرش سر یس کلیک کنین. دو تا پرچیز آردر شد.